سلام سلام، احوال شما خوبین؟ ویدیوی قبلی رو دیدین دوستان؟ ما اومدیم راجع به انبساط خطی یا طولی صحبت کردیم و یه مثال ازش حل کردیم. گفتیم به چه کمیت هایی وابسته است، چجوری محاسبه میشه و با چه فرمولی در واقع میتونید، چه فرمول هایی براتون چند تا فرمول دادم، گفتم اونی که در نظرتون راحت تر میاد و استفاده کنید. امروز میخوایم بچه‌ها انبساط سطحی رو براتون بگیم. یعنی حالا این دفعه برای جسمی میخوایم در نظر بگیریم. فرض کنیم یه ورقه فلزی مربع مستطیل شکل دایره شکل که فقط سطحش نسبت به بقیه ابعادش خیلی خیلی بزرگه و ما موقعی که بهش گرما میدیم انبساط سطحی رو بیشتر میبینیم. یعنی چی؟ یعنی سطحش نسبت به ابعاد دیگه خیلی دچار انبساط میشه و افزایش پیدا میکنه. پس در مورد یه جسمی که دو بعدیه و مساحت داره میخوایم ببینیم انبساط یا افزایشش به چه شکلیه. یعنی وقتی بهش گرما میدیم چجوری تغییرات سطحش رو میتونیم پیدا کنیم. بچه‌ها اولا که ما میدونیم که وقتی میخوایم سطح رو پیدا کنیم مساحت رو همیشه با آ نشون میدیم. اولا سطح دو بعدیه و همیشه با آ نمایش داده میشه. حالا بر طبق همون فرمولی که اگه ندیدید حتما اول بچه‌ها برید فرمولی که در واقع ویدیویی که این بالا براتون میذارم راجع به انبساط خطی یا طولی، اول اونو ببینید بعد اینو. ما توی انبساط طولی گفتیم دلتا ال ما میشه ال1 آلفا دلتا تتا که اینا همه در هم چی میشد؟ ضرب میشد. ببینین حالا من یه جوری میخوام این فرمولا رو بهتون بگم، شاید بگین فرمولا سخته حفظ کردنش، میخوام راه آسونش رو بگم. ما اسم چنلمون فیزیک آسانه، همش سعی داریم که کارهای سخته رو آسون کنیم. چجوری؟ ببینید دلتا ال الان قراره بشه دلتای آ، یعنی طول یا اون انبساط طولی یا خطی قراره بشه چی بچه‌ها؟ مساحت یا به عبارت دیگه سطح. پس ال تبدیل میشه به آ ولی بقیه چیزا رو مینویسید. یعنی ال1 شما حالا میشه چی بچه ها؟ آ1. آفرین. دلتا تتا و آلفا هم سر جاشه، اما یه تغییر مهم داره. ببینید هر سطحی دارای دو بعده. مثلا اگه مستطیله یه طول و یک عرض داره، پس هر کدوم اونا منبسط میشه. هر کدوم یه آلفا داره، یه آلفا به علاوه یه آلفا میشه چی بچه ها؟ دو آلفا. پس فرمول انبساط سطحی من اینجوری بچه ها بهتره بگیم دلتا آ، همیشه ضریب عددی رو بهتر اول بنویسیم، دو آ1 آلفا دلتای تتا. فرقش با انبساط طولی تو این دوه شد و اینکه ال تبدیل شد به چی؟ آ. پس اگر شما خواستید انبساط سطحی پیدا کنید، انبساط سطحی رو بچه ها ما با دلتای آ نشون میدیم. واحدش متر مربع است. دو که عدد ثابت کاری نداریم. آ1 میشه سطح اولیه، یعنی مثلا قبل از اینکه من به یه ورقه فلزی گرما بدم خب داره یه مساحتی بوده، به اون مساحت میدیم مساحت اولیه، با آ1 هم نشونش میدیم. حتما واحدش باز چیه بچه ها؟ متر مربع. حالا آلفا رو توی ویدیو قبلی باز گفتیم، میگفتیم جنس ماده و اینکه چه ضریب رسانشی داره. واحدش عکس درجه سلسیوسه. و آخریش هم اختلاف دما، همیشه میگفتیم تتا دو منهای تتا یکه و واحدش درجه سلسیوس یا درجه سانتیگراد. باز اینجا میتونید به جای دلتا تتا چی بذارید؟ دلتای تی. این بچه ها برای پیدا کردن در واقع افزایش سطحمونه، یعنی که چقدر سطح زیاد یا بزرگتر شده. اگر بخواید مساحت ثانویه رو
پیدا کنید یه فرمول دیگه باید بهتون بدم. برای پیدا کردن اون ما میتونیم اولا از این فرمول بگیم دلتای آ همیشه هست آی ثانویه منهای اولیه. همیشه ما میدونید که اینقدر اینو من گفتم شما حتما خوب حفظین که هر تغییراتی رو میشه تو فیزیک اینجوری پیدا کرد. یا نه اگر خیلی خواستید یه دفعه سریع کار کنید و آی دو رو از اول پیدا کنید میتونید بگید آ1 در پرانتز 1 به علاوه 2 آلفا دلتای تتا. این فرمول هم برای پیدا کردن مساحت ثانویه خیلی فرمول خوبیه، ولی باز من ترجیح همینه که اول از این فرمول برید انبساط سطحی رو پیدا کنید، بعد بذارید تو این یکی فرمول مساحت ثانویه رو به دست بیارید. به نظر من این آسون تره. باز انتخاب با شما هست. حالا بریم ازش یه مثال حل کنیم ببینیم مثال چی گفته و همه این حرفایی که من زدم چجوری استفاده میشه و به کارمون میاد. ببینید چی گفته. همیشه طبق معمول میخونیم، داده ها رو مینویسیم و بعد مسئله‌مون رو حل میکنیم. میگه چی بچه ها؟ مساحت یه صفحه فلزی در دمای 0 درجه سلسیوس 300 سانتی متر مربع. خب از این چی میفهمم؟ میگم دمای اولیه من 0 درجه است. بعد مساحتش در این دما که دمای اولیه است مساحتش هم مطابق با اون میشه مساحت اولیه. آها، پس 300 سانتی متر مربع. بچه ها میتونه به جای اینکه یه دفعه مساحت بده به شما ابعاد بده، حالا یا سانتی متر یا متر که باید چیکارش کنید؟ تبدیل واحد کنید. الان چون میخوام سانتی متر مربع رو ببرم به متر مربع، یا ضرب در 10 به توان -4 کنید یا تقسیم بر 10,000. صفراشو بزنید حاصلش میشه 3/100 متر مربع. پس مساحت اولیه من پیدا شد. دیگه چی دارم؟ میگه مساحت این صفحه در دمای 100 درجه سانتیگراد یعنی دمای ثانویه رم داده 100 درجه سلسیوس یا سانتیگراد. میگه مساحتش رو تو این دما بیا برای من پیدا کن. نگفته من افزایش مساحت میخوام، پس میتونی سریع بذاری تو این فرمول حلش کنی یا اول دلتا آ رو به دست بیاری و بعد توی. من اینو انتخاب میکنم، یعنی میگم دلتای آ مساویه با 2 تا آ1 آلفا دلتا تتا. تو این میذارم دلتای آ میشه 2 ضرب در آ1مون 300 میتونم کسری بنویسم. آلفا بچه ها بودش 3 ضرب در 10 به توان -4. مسئله خودش اینو داده بهمون. و بعدم دلتا تتامون بچه ها نگاه کنید دمای ثانویه که 100، دمای اولیه 0. اگر دلتا تتا رو بخوای تتا 2 منهای تتا 1 مسلما میشه 100 منهای 0 همون 100. این شد دلتا تتا. میذارمش تو فرمول. کافیه به این یه مخرج 1 بدی، صدا رو از صورت و مخرج ساده کنی، دلتا آت به دست میاد. 3 تا 9 2 9 تا 18 ضرب در 10 به توان -4. تا اینجا افزایش مساحت یا دلتای آ به دست اومد، اما از من مساحت چی رو خواسته؟ ثانویه. مساحت ثانویه رو بچه اینجا براتون می‌نویسم شاید بهتر ببینید. میگیم از این فرمول استفاده میکنیم دلتای آ میشه آی ثانویه منهای اولیه. دلتای آ شد 18 ضرب در 10 به توان -4. یا بچه ها میتونید بگید 18 10,000، یعنی اینکه شما قبل از 18 باید 2 تا 0 بذارید. آ2 رو نداریم، آ1مون مساحت اولیه رو داده بود 3/100. خب 3/100 رو میارم این با 18 10,000 جمعش میکنم. میدونید وقتی 2 تا عدد اعشاری رو میخواین جمع کنین اعشارا رو زیر هم میذاریم، یعنی اینجا 3/100
این با این جمع میشه 8 1 3 مساوی آ2. یعنی چی بچه ها؟ 318 ده هزارم که واحدش هم متر مربعه. به این ترتیب ما مساحت ثانویه رو پیدا کردیم. اگه کسی دوست داشت توی این فرمول هم بذاره آ1تون 300 یک به علاوه 2 تا آلفا رو داده بود 3 ضرب در 10 به توان -4 دلتا تتا 100 یا 10 به توان 2. حالا کافیه که اول اولویت میدونیم با ضربه، اینا رو ضرب کنیم میشه 6. پس 300 یک به علاوه بچه 6 رو در این 10 به توان 4 و 10 به توان 2 از هم کم میشه، -4 به علاوه 2 میشه 6 ضرب در 10 به توان -2 یا 6 صدم. دیگه کافیه 1 و 6 صدم رو در 3 صدم ضرب کنیم. بازم جواب مطمئنا همون چیزی میشه که بالا به دست آوردیم. شماها پیدا کنین، از هر دو روش برین، حتما اینا رو حل کنین خودتون یه دوره دیگه بعد از اینکه ویدیوها رو دیدین تا خوب اینو یاد بگیرین. با وجود اینکه این درس یه ذره ظاهرا سخته، ولی اگه چند دفعه شما تمرین کنین این مسئله ها رو با روشایی که بهتون گفتیم، مطمئنا خیلی براتون آسون و راحت میشه. امیدوارم از این ویدیو استفاده کنین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. خدا نگهدار.